سلام عزیزان، با یک رازگاهان دیگه امروز باز در خدمت شما هستم و مطلبی رو از کتاب عیسایی که نمی شناختم، نویسنده هستش فیلیپیانسی، براتون می خونم. شاگردان عیسی به مدت 3 روز سوگواری کرده بودند. در روز یک شنبه صدای جدید خوشاهنگی را شنیدند که به رسائی صدای زنگی بود که در کوهستان نواخته شود. عید قیام در ما ایمان و امید به این امر برمی انگیزد که آنچه خدا یک بار در قبرستانی واقع در اورشلیم به انجام رساند، در مقیاسی عظیم‌تر باز می‌تواند انجام دهد و انجام نیز خواهد داد. اگر چه عجیب، بازگشت ناپذیر، بازگشت پذیر خواهد شد. مسیحیان نخستین چندان همه چیز را مربوط و منوط به رستاخیز می‌دانستند که پولس رسول خطاب به قرنتیان گفت اگر مسیح بر نخواسته، هم وعظ ما باطل است و هم ایمان شما. این رو در اول قرنتیان باب 15 آیه 14 میگه. آیا این واقعی که جدای از آن ایمان ما باطل است به راستی روی داد؟ اشخاصی که از ارزش رستاخیز عیسی می‌کاهند، شاگردان را به یکی از این دو طریق توصیف می‌کنند. یا آنان را دهاتی‌های زود باور و ساده‌لوحی می‌دانند که به داستان‌های ارواح و اجنه علاقه داشتند، و یا توطئه‌گران زیرکی که داستان رستاخیز را به هم بافتند تا مذهب جدید خود را به راه اندازند. کتاب مقدس آشکارا تصویر متفاوتی را عرضه می دارد. در خصوص نظریه نخست، از خود اناجیل چنین برمی آید که شاگردان بیش از همه نسبت به شایعاتی که درباره عیسی قیام کرده وجود داشت بدگمان بودند. یکی از شاگردان به خصوص تومای شکاک به شاگردی بدگمان شهرت یافته است، ولی در حقیقت همه شاگردان کم ایمانی از خود نشان دادند. هیچ یک از آنان خبر شگفت‌انگیزی را که زنان از قبر خالی عیسی با خود آورده بودند باور نکردند و آن را هذیان خواندند. به گفته متی، حتی پس از اینکه عیسی شخصاً بر ایشان ظاهر شد، بعضی شک کردند. متی 28:17. بنابراین این 11 شاگردی را که عیسی میبایست به خاطر بی ایمانی لجوجانهشان توبیخ کند، به زحمت بتوان زود باور خواند. در نگاهی دقیق میتوان به بی پایه بودن نظریه توطئه هم پی برد، زیرا اگر شاگردان کوشیدن تا برای سرپوش گذاردن بر مرگ عیسی داستانی سرهم کنند، راه به جایی نبردند. چاک کلسن که بعد از رسوایی واترگیت در توطئه نافرجام شرکت جست، اظهار می دارد که سرپوش گذاری و لاپوشانی تنها زمانی کارگر واقع می شود که تمامی دسیسه چینان در جبهه متحد که بر اعتماد به نفس و کفایت مبتنی است گرد همایند. مسلماً شاگردان نمی توانستند چنین کنند. اناجیل نشان می دهند که شاگردان از بیم آنکه مبادا به سرنوشت عیسی دچار شوند، خود را در پشت درهای بسته محبوس کرده بودند. آنان چندان که از جان خیش بیمناک بودند، حتی در مراسم تدفین عیسی نیز شرکت نکردند و انجام تشریفات تدفین را
به چند زن احاله دادند. شاگردان بس ناتوان از این که ترتیب رستاخیزی مجعول را بدهند یا جان خود را با دزدیدن بدن عیسی به خطر افکنند، در آن حال زارشان چون این فکری حتی به مخیلهشان هم نمی رسید. بر طبق هر چهار انجیل، زنان نخستین شاهدان برخواستن عیسی از مرگ بودند و اگر کسی در قرن نخست به فکر توطئه چینی می افتاد، چون این داستانی را ابداع نمی کرد، زیرا دادگاه های یهودی حتی شهادت شهود زن را نمی پذیرفتند. اگر به راستی توطئه‌ای به قصد کتمان حقیقت در کار می بود، کسانی چون پتروس و یوحنا و حتی بالاتر از آنها نیقودیموس را به عنوان شاهدان واقعی رستاخیز معرفی می کردند. از آنجا که انجیل ها چند دهه پس از عیسی به نگارش در آمده اند، نویسندگان زمان کافی در اختیار داشتند تا به این قضیه غیر عادی فیصله دهد. خداوند تو رو شکر میکنم که تو کار عظیم خودت رو انجام دادی. هر چند عجیب بود، نشدنی بود، غیر ممکن بود برای انسان. و تو فکر نکردی اونجا که مردم چه برداشتی خواهند کرد. برای اینکه کار تو انجام معجزاته، انجام کارهای عجیبی است که انسان از انجام اونها عاجزه. تو رو شکر میکنم پدر، تو عیسی مسیح را زنده کردی و او را نوبر خابیدگان کردی، یعنی او اولین میوه نوبر است از میوه هایی که باید از مردگان زنده شوند. تو رو شکر میکنم که به زنها اهمیت دادی، زنان رو جزو آدم حساب کردی، حتی اگر دادگاه‌های اون زمان قبول نمی‌کردن شهادت زن را تو قبول کردی و بر اساس شهادت اون زنانی که به چشم خودشان تو را دیده بودند، خداوندا کلام تو تا به امروز در مورد قیام جلو رفته. تو رو شکر می‌کنم و می‌پرستم به نام مسیح، آمین.